اگه یه شیشه شیرینی همراهت برداری، یکم آماده باشی برای اینکه از سختی‌ها لذت ببری و اهل بازی‌های ذهنی هم باشی، امروز میتونیم با هم بریم پیکنیک. بعد برگشتن از پیکنیک هم بهت قول میدم که ذهنت ضد ضربه شده باشه. سلام، من محسنم، اینجا پادکست تیک تاک و امروز میخوام بهت بگم که چطور ذهنتو ضد ضربه کنی. اگه میخوای تو مسیر رشدت یه همراه داشته باشی، کانال منو سابسکرایب کن و آخر این ویدیو برام بنویس که نظرت در مورد این اپیزود چیه. راهنمای ما تو این سفر کسیه که اکثر مردم دنیا اونو به عنوان سرسخت ترین مرد کره زمین میشناسنش. دیوید گاگینز. وقتی به رزومه دیوید گاگینز یه نگاهی میندازیم، چیزای باور نکردنی توی این لیست میبینیم. اون تنها کسیه که هم از آموزش‌های خیلی سخت یگان ویژه نیروی دریایی آمریکا سربلند بیرون اومده، هم آموزش‌های رنجرای ارتش رو پشت سر گذاشته و هم تونسته آموزش‌های نیروی تاکتیکی هوایی رو پشت سر بذاره. اون تمام داستان زندگی و ابزارهای ذهنیشو تو 2 تا کتاب آورده. اولیش کتاب Can't Hurt Me یا نمیتونی به آسیب بزنی و کتاب تازه ترش Never Finished یا هرگز تمام نشده. علاوه بر این 2 تا کتاب، اون یه سری مصاحبه افسانه‌ای هم داره، مثل مصاحبهش با تجربه روگن، پادکست تجربه روگن، که اونجا میلیون ها نفر از مردم تونستن با شکل فکر و طرز فکر این آدم آشنا بشن. پس حرفایی که امروز با هم میزنیم از دل همین 2 تا کتاب و مصاحبه هاش توی پادکست ها در اومده. اما دیوید گاگینز واقعا همینطوری به دنیا اومده؟ نه، اونم مثل من و شما وقتی به دنیا اومده یه سری مسئله داشته، مخصوصا اینکه توی بچگیش دچار نقص تو یادگیری بوده و علاوه بر این توی جوونیش یه آدم 136 کیلویی بوده که حتی از سوسک هم میترسیده. داستان این آدم داستان یه آدم معمولی با یه عالمه مشکلات بوده که تونسته تبدیل بشه به یه هیولای انضباط شخصی و قدرت ذهنی. حالا سوال اینجاست که اون چطور تونسته ذهن خودشو بازسازی کنه تا تبدیل بشه به یه همچین آدمی. بیایید تا با هم رازهای ساختن یه ذهن ضد ضربه رو کشف کنیم. فلسفه گاگینز بر پایه یک اصل خیلی مهم اما بیرحمانه بنا شده که اینو میگه بزرگترین دشمن شما تو مسیر پیشرفتتون راحت طلبیه. اون میگه دنیایی که توش زندگی میکنیم دنیاییه که دنبال آسون‌تر کردن همه چی برای ماست. سریعتر یه غذایی رو برای خودم آماده کنم، به راه حلای سریع برسم برای حل مسئله ها و مشکلات. و میگه همین راحتیه ذهن ما رو نرم و شکننده کرده. حالا راه حلش چیه؟ ما باید چیکار کنیم؟ اون میگه باید داوطلبانه بریم سراغ کارهایی که ازشون اتفاقا متنفریم. 3 تا اصل هست که دیوید اونا رو رعایت کرده تا از یه آدم 136 کیلویی که از سوسک میترسیده تبدیل بشه به اینی که الان هست. اصل اولو بهش میگه ذهن پینه بسته. گاگینز میگه وقتی تو برای اولین بار یه کار سخت فیزیکی میکنی، مثلا میری یه بیل برمیداری و شروع میکنی تو باغچه بیل زدن، بعد یه مدت که این کارو میکنی، چند دقیقه یا چند ساعت که ادامش میدی، این اتفاق میفته که پوست دستت زخیم و یه ذره مقاوم میشه. اصطلاحاً بهش میگیم دستت پینه میبنده. بعد یه مدت همون کاری که داشتی روز اول میکردی، همون بیل زدنه، دیگه برات سخت و دردناک نیست. گاگینز میگه ذهن ما هم دقیقاً همین مدلی کار میکنه. وقتی تو از زیر بار کارهای سخت ذهنی در میری، شونه خالی میکنی، این اتفاق میفته که ذهن تو نرم و شکننده میشه. اینجوریه که به محض اینکه یه سختی کوچیکی پیش میاد، یه مشکل کوچیکی پیش میاد، ذهنت وا میده و دستاشو میبره بالا، تسلیم میشه. اما اگه تو هر روز آگاهانه بیای و خودتو با یه سری مسئله کوچیک روبرو کنی، مثلا چی؟ مثل صبح زود از خواب بیدار شدن، مثل چی؟ مثل دوش آب سرد گرفتن، توی هوای بد رفتن و دویدن. با اینا اگه خودتو روبرو کنی، در واقع تو داری به صورت ذهنی اون پینه رو میسازی، داری آستانه تحمل درد و رنج خودتو بالا میبری. اینجوری وقتی زندگی میاد یه سری مشکل و مصیبت میذاره سر راهت، ذهن تو آماده و آب دیده است برای روبرو شدن با اون مشکله. خب این از اصل اول. اصل دوم قانون 40%. حالا قانون 40% گاگینز چی میگه؟ این یکی از معروفترین و تکون دهنده ترین قانونای گاگینزه. اون بر اساس تجربه های خودش تو سخت ترین شرایط نظامی
نظامی و ورزشی به این نتیجه رسیده که وقتی ذهنمون از کار وامیسته و دستاشو میگیره بالا و تسلیم میشه، میگه دیگه نمیتونم ادامه بدم، دیگه بس کافیه، ما تازه اونجا از 40% توانایی خودمون استفاده کردیم. چرا؟ چون مغز ما یه ماشین بقا و زنده موندنه. کار اصلیش اینه که ما رو زنده نگه داره. برای همین خیلی زودتر از این که توانایی ما واقعا بره به نقطه آخر خودش برسه، میاد ما رو میبره به حالت تسلیم. میگه دستاتو بگی بالا. ذهنتو اینجوری میسازه اون مغزه که میگه وقتی رسید به اون 40% دستتو بگیر بالا. چرا؟ چون تو باید زنده بمونی، چون میترسه اتفاق مرگاوری انگار برا ما بیفته. اینجا سیگنالای آسیب و خطر و مغزمون میفرسته تا از اون آسیبه در مورد ما برای ما جلوگیری کنه. حالا گاگینز میگه اکثر ماها به این اولین نهی که ذهنمون بهمون میگه میگیم باشه، قبولش میکنیم و تسلیمش میشیم. اما دیوید گاگینز اعتقاد داره که قهرمانا آدمای دیگه ای هن. اون میگه وقتی قهرمانا برای اولین بار میخورن به پست این صدای ذهن خودشون، وا نمیستن، اصلا گوش نمیدن به اون اولین نه، ازش رد میشن و به حرکت رو به جلوی خودشون هم ادامه میدن. اونا میدونن که یه مخزن بزرگی از انرژی و قدرت پشت اون اولین نه خوابیده. انگار اون دیوار ذهنی که کشیده میشه برای همه آدما، اینا از اون دیواره رد میشن. اصل سوم که اسم عجیب غریبی هم داره، گاگینز بهش میگه آینه حسابرسی. این یه اصل فوق‌العاده برای اینه که من و تو بریم روبرو بشیم با اون حقیقته. گاگینز میگه ما آدما استاد دروغ گفتن به خودمونیم. یه جایی باید این چرخه دروغ متوقف بشه. اون میاد و توی خونه خودش یه آینه رو انتخاب میکنه، تبدیلش میکنه به یه آینه حسابرسی. حالا این آینه چیه؟ چجوری کار میکنه؟ دیوید گاگینز میره یه سری کاغذ پشت چسبدار میخره، روی اون هدفاشو مینویسه، ضعفاشو مینویسه و چیزایی که ازشون فرار میکنه رو روی اونا میاره. بعد میاد میره این کاغذا رو برمیداره، یکی یکی میچسبونه رو آینه‌ای که هر روز صبح باش طرفه، آینه‌ای که جلوش وامیسته، دست و روشو میشوره و مسواکشو اونجا میزنه. اگر تو این کارو بکنی، هر بار صبح که پا میشی دست و روتو بشوری، یه بار با این مسائل روبرو میشی، یه بار باهاشون چشم تو چشم میشی. مثلا روی کاغذ نوشتی اضافه وزن دارم، روی یکی دیگه‌اش نوشتی که باید فلان مدرک رو بگیرم، روی یکی دیگه‌اش از یکی از ترسات مثلا نوشتی که من از مصاحبه مثلا میترسم، من فوبیای ارتفاع دارم. این آینه تبدیل میشه به وجدان بیدارت، به یه ناظر خارجی که انگار داره تو رو رصدت میکنه و همین مورد بهت هر روز یادآوری میکنه که تو باید برای هدفات بجنگی، باید بری دنبال هدفات، تو باید بهونه‌های خودتو بذاری یه گوشه، فراموششون کنی. زندگی برای گاگینز هر روزش جنگه. اون هر روز برای این جنگ آماده میشه. پس حالا که با فلسفه‌اش آشنا شدیم، بیایم با هم بریم یه سری به جعبه ابزارش بزنیم ببینیم چی دستمونو میگیره. سلاح اول شیشه شیرینی. این معروف ترین تکنیک ذهنی گاگینزه. حالا این تکنیک چی هست؟ گاگینز میاد میگه که تو باید توی ذهن یه شیشه شیرینی ذهنی بسازی. حالا بیای و این شیشه شیرینی رو پر کنی از هدفهایی که داری، از سختی‌هایی که در طول زندگی کشیدی اما تونستی ازشون عبور کنی، پیروزیاتو بذاری توش، تموم اون لحظاتی رو بذاری که انگار دستاتو بردی بالا، تسلیم شدی اما باز با خودت گفتی باید ادامه بدم. تو باید اینا رو مثل یه سری شیرینی خوشمزه بذاری توی اون شیشه. حالا دیوید گاگینز میاد میگه که فکر کن توی شرایط سختی، توی مسابقه 2 ماراتون شرکت کردی، تو کیلومتر 30 پاهات دیگه جواب کرده، پاهات داره گزگز میکنه و داره بهت میگه خب کافیه دیگه، باید تسلیم شی. تو این لحظه میگه تو به صورت ذهنی میای دستتو دراز میکنی، از توی اون شیشه یه دونه از اون شیرینی‌ها رو برمیداری. مثلا اون شیرینی‌ها چیه؟ سال فلان من گیر کرده بودم برای گرفتن گواهینامه‌ام، داشتم وامی دادم، داشتم با خودم میگفتم دیگه بی خیال، این تجربه رو خودم دارم و من یکی از اوناییم که برای رانندگی 9 بار امتحان داده، امتحان عملیو. اما این اتفاق برام افتاد که 3 سال پیش از این که برم دنبال گواهینامه پشت فرمون نشستم، ولی موقعی که رفتم امتحانه رو بدم 9 بار طول کشید. حالا گاگینز چی میگه؟ میگه بیا به اون امتحانه فکر کن. تو اونجا داشتی دیگه مخت رد داده بود، داشتی میگفتی ولش کن، بی خیال، من نمیخوام، از خیر این گواهینامه گذشتم. اما چه اتفاقی افتاد؟ من رفتم و ادامه دادم. تو رفتی و ادامه دادی و اونو گرفتی. میگه یاد اون بیفت، اون مثل یه شیرینیه، اون شیرینی رو میخوری و از طعمش تو اون لحظه سخت لذت میبری، با خودت میگی من اینو پشت سر گذاشتم،
پس حالا این موقعیت جدید، این اتفاقی که برام افتاده توش گیر کردم، مثل مثالی که میزنه تو کیلومتر 30 با خودم میگم فقط ادامه بده. در واقع این شیشه شیرینی انگار انبار مهماتته، اون موتور محرک تو، جایی که دیگه خسته شدی، دیگه داری تسلیم میشی. سلاح دوم، سلاح لذت بردن از سختیه. خب این مورد یه تغییر دیدگاه اساسیه اصلا. چرا؟ چون مغز ما به شکل غریزی اصلا از وضعیت درد و رنج و سختی فراریه. حالا دیوید گاگینز میاد میگه که باید تمرین کنی، باید یاد بگیری که اول درد و رنج رو اصلا بری سراغش، به آغوشت بکشیش. دوم این که با اون درد و رنج حال کنی، ازش لذت ببری، کیف کنی باهاش. اون تعریف میکنه تو دوره آموزشیش توی نیروی دریایی، توی یگان ویژه نیروی دریایی، هفته‌ای که اسمشو میذارن هفته جهنمی، هفته‌ای که سخت ترین هفته نیروهای یگان ویژه است، اینطوری میگذره که همه میافتن به آه و ناله، همه ترکیدن دیگه، هزار تا اتفاق براشون افتاده، آسیب جسمی دیدن، آسیب روحی دیدن، دیگه نه روحشون نه جسمشون نمیکشه که ادامه بدن و اونجا جایی که همه تسلیم میشن و به آه و ناله میافتن، گاگینز میگه من اونجا تو اون هفته لبخند میزدم و حتی گاهی میخندیدم. گاگینز میگه میخندیدم چون میدونستم که پشت اون درد و رنجی که دارم میکشم دقیقاً یه قدم بعد اون قراره که من رشد کنم، قراره که من قوی تر بشم. پس دفعه بعدی که مثلا رفتی بیرون تو هوای خیلی بد، توی هوای بارونی که بادم داره زوزه میکشه، شروع کردی دویدن، اینو به خودت یادآوری کن که دقیقاً تو همین لحظه که تو داری این کارو میکنی، بقیه آدما تو جای گرم و نرمشون، تو کاناپهشون، تو تختشون خوابیدن و دارن استراحت میکنن، ولی تو داری کاری میکنی که ذهنت قدرتمند شه و پینه ببنده. به خودت یادآوری کن که این سختیه داره منو تبدیل میکنه به یه هیولای انضباط شخصی، به یه هیولای قدرت ذهنی، دقیقاً مثل دیوید گاگینز. همین کار رابطه ما رو با سختی، با درد و رنج از یه حالت تخاصم و دشمنی مداوم در میاره و ما رو با هم دوست میکنه، ما رو با هم پیوند میده. اسم سلاح سوم اینه، بازی اگه بشه چی. این یه تکنیک خیلی قدرتمنده برای کارهایی که ظاهرا نمیشه انجامشون داد، بهشون میگیم غیر ممکن. خود دیوید گاگینز میگه اولین باری که میخواستم برم تو مسابقه 260 کیلومتر شرکت کنم، هم ذهن خودم هم اطرافیانم بهم میگفتن که پسر بی خیال، تو اصلا پس این بر نمیای، تو قراره بری خودتو نابود کنی با این کار. اون میگه من اومدم این قاعده رو شکستم، این شکل فکر و این ذهنیت رو زدم تخریبش کردم. با چه کاری؟ به خودم گفتم اگه بشه چی؟ اگه من بتونم انجامش بدم چی؟ اگه من اون آدمی باشم که یه کار نشد و شدنی میکنه چی؟ همین سوال ساده ترس آدمو به هیجان تبدیلش میکنه، یه تهدید رو تبدیلش میکنه به ماجراجویی قهرمانانه. این بازی بهت اجازه تصور بزرگترین رویاها و پتانسیلاتو میده. خب مشخصه که فلسفه گاگینز مال همه نیست، خیلی کار سختیه، خیلی دشواره. گاگینز هم نمیخواد که ما هممون برنده های اون دوی استقامت باشیم. پیام اصلی دیوید گاگینز اینه که تو خیلی قدرتمندتر از اون چیزی هستی که داری فکر میکنی، فقط کافیه که برای سختی‌ها داوطلب شی. تیک تاک، یه تیکه سبز کنار هدفات، دنبالش کن.